درود به دوستان. تو که مهاجرت کردی به خودت افتخار کن. تو که جرأتشو داشتی همه چیزو از صفر شروع بکنی به خودت افتخار کن. تو که توانشو داشتی از همه چیت بگذری، خیلی وقت از راحتیت، از خوشیت، از آسایشت، از عزیزانت، و همه چیزو دوباره از صفر شروع بکنی به خودت افتخار کن. تو تمام چالش ها رو قبول میکنی برای آرزوهات و بلند پروازیهات. همیشه پول و موفقیت و حتی آسایش و آرامش اونور ریسک و ترس خوابیده. تا دل به دریا نزنی نمیتونی به سواحل زیبا برسی. تو حوضم که نمیشه نهنگ شکار کرد. و فراموش نکن که در ادب پارسی نظامی فرمود نهنگان به که در دریا ستیزد، کز آب خرد ماهی خرد خیزد.